جلیل اینطوری نیست. هرچی در میاره برای تو و سمین خرج میکنه. مثل این رسول نیست که هرچی در میاره اول برای هزینه‌های خودش خرج میکنه، بعدش میخواد پیش دوستاش کم نیاره و جلوی اونا میخواد پوز بده، بعد هرچی میمونه تو روی زن بچهش میاره. غذای تو هنوز تموم نشده؟ وای خدا، تمومش کن دیگه. سیر کردنش، شستنش، تمیز کردن و نگه داشتنش، اینا رو همش ما انجام باید بدیم، نه؟ اما مثلا مامان بزرگ ازش نگهداری داره میکنه. حالا بیا اینو نگاش کن. 4 روز دیگه که اون پیرزنه میفته و بمیره، مصیبت این میفته گردن ما، مگه نه خواهر جون؟ آبجی آرومتر بگو، همه میشه. چرا آرومتر بگم؟ بعد از یه سنی دیگه ضعیف و ناتوان میشه، بعدش هم میمیره. چرا هنوز اینجا وایستادی؟ از اینجا برو. صبحونتو خوردی دیگه، باید نهار درست کنیم. برو. وای، چی شده دخترم؟ نکنه روح دیدی عزیزم ها؟ بگو، یه چیزی بگو، حرف بزن. نو خب چی شده؟ Please don't leave me. Please. وای، به انگلیسی چی میگی دخترم؟ به زبون خودمون بگو. ماما بزرگ، منو تنها نذارین لطفا. نخیر دخترم، چرا تنهات بذارم؟ حالا چرا این حرفو میزنی؟ شما فردا میمیرین. چی داری میگی؟ خدا نکنه، کی اینو گفت؟ ماما چی شده ماما؟ تو تصمیمی تو گرفتی نه؟ که من کی میخوام بمیرم؟ خب بگو، میخوای زهر بخوردم بدی یا میخوای خفم کنی؟ مامان این چه حرفیه که داری میزنی؟ حرف نیست پسرم، حرف نیست. این آخرین کلمات منه. فردا این صدا برای همیشه خاموش میشه. وای مامان کی اینو بهتون گفته؟ زنهای شما دوتا. وای خدای من، خدایا چرا این روز دیدم؟ من چرا اینو بگم؟ عمه برو من دور شو. صوفیا مامان چی میگه؟ این چرا بهت بگه؟ این دوتا که هم دست همن. مامان شما اول اینجا بشین. حالا بگین چی شده؟ اصلا کی گفته؟ این گفته. نه آقا رسول، من نگفتم. من به چی دارین میگین؟ داره میگه که نگفته. مامان که این حرفو زده؟ خب بگین دیگه. میگم حاله بیا ازش بپرس. این همه چی رو بهتون میگه، کلمه به کلمه حرفاشون رو شنیده و به من گفت. این؟ آره این گفته؟ این که زبونش خوب نیست، بعد چطور میتونه بگه؟ من زبانم خوبه. شما گفتین اگه مامان بزرگ فردا بمیره این مصیبت گردن ما میفته. دیدی؟ بچه کلمه به کلمه شو گفت که اون در موردم چی گفته. و رسول، من تا امروز فکر میکردم که این فقط از من خوشش نمیاد، اما در مورد تو هم یه چیزایی گفته که من نمیدونم چطوری بهت بگم. بگو عزیزم، بگو. اینو گفته بودیم که رسولین این که زبونش خوب نیست. یعنی دروغ میگه؟ نه رسول نه به خاطر تو نیست عزیزم، تاوان اشتباهات خودش رو داره میده. آره بیا بریم اتاق خودمون. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.